إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اما بعد، الله متعال سپاس میگیم و شکر او را به جا میاریم که برای شما توفیقی را نصیب کرد که باز هم بر فهم دین الله متعال جمع بشیم و از الله استدعا داریم نیت‌های ما را خالصانه بگردانه و حقیقت دینش را برای ما تعلیم بده. سلسله را که انشاءالله امروز در مورد از او درس خود شروع میکنیم، بحث شناخت شخصیت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست که تحت عنوان سیرت النبی ما شما اون مفهوم را میخوانیم. البته سلسله درس را که در نظر داریم آغاز بکنیم خلاف معمول هست، چون غالبا وقتی در مورد سیرت بحث گفته میشه غالبا از زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم و مسائل مرتبط به او ترکیز میشه. اما در ذهن ما بود که ما موضوع سیرت را متفاوت‌تر آغاز بکنیم. منظور است که هدف اساسی از مطالعه سیره رسول الله صلی الله علیه و سلم است که بنده مؤمن مکلفیت‌های شرعی خود ادا بکنه، چون الله متعال در قرآن کریم میگه لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه و دستور میتبعی که انسان مسلمان از پیامبر صلی الله علیه و سلم الگوبرداری بکنه و این الگوبرداری زمان ممکن هست که انسان شخصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم را و ابعاد مختلف زندگی از او را بدانه. هدف اصلی ایست و به همین خاطر ما بیشتر روی ابعاد مختلف شخصیت پیامبر ترکیز میکنیم، یعنی که پیامبر صلی الله علیه و سلم مثلا از لحاظ اخلاقی چگونه بوده، پیامبر صلی الله علیه و سلم عبادتش چگونه بوده، رسول الله صلی الله علیه و سلم در خانه چگونه بوده، پیامبر صلی الله علیه و سلم در صلحش چه حالت داشته، در جنگ چه حالت داشته. این نکته اصلی است، هدف اصلی است. در حالی که غالبا وقتی موضوع از سیرت بحث میشه بیشتر روی مفاهیم ترکیز میشه که جنبه تاریخی دارن. شما اگر درسای سیرت غالبا شنیده باشین بیشتر مثلا پیامبر صلی الله علیه و در کدام تاریخ تولد شده، در کدام تاریخ به پیامبری مبعوث شده، در کدام تاریخ فلان کار شد، اینا مهم هست، اما هدف اساسی از درس سیرت این نیست. هدف اساسی از مطالعه درس سیرت در کنار سایر اهدافی که داره امیست که ما شما با آشنایی از ابعاد مختلف شخصیت رسول الله صلی الله علیه و سلم کوشش بکنیم زندگی خود را مطابق به سیره پیامبر صلی الله علیه و سلم عیار بکنیم. به همین خاطر در ذهن ما بود که سر این نکته ترکیز میکنیم و کتابی را هم که انشاءالله انتخاب کردیم کتاب معتبر و خوب است، الموسوعة المیسره فی تعریف بنبی الرحمه. این کتاب چند نفر از علما دکترا و پروفسورای معتبر نوشته کردن و از جمله کتاب‌هایی است که در مورد شناخت پیامبر صلی الله علیه و سلم چند جایزه جهانی را گرفته. یعنی کتاب بسیار معتبر است و خوبی از این کتاب است که ابعاد مختلف شخصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم را معرفی کرده. دوستایی که عربی بلد بوده باشن میتونن کتاب از صفحات اینترنت هم به دست بیارن. مثلا یک بخش از این کتاب عنوان داده برش رؤیت عن قرب، یعنی تصویری از زندگی پیامبر صلی الله علیه و از نزدیک. بعد در او زمینی که یا مکانی که پیامبر صلی الله علیه و اون نشأت پیدا کرده و عناصری که در ساختار شخصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم مؤثر بوده او را معرفی کرده و خصوصیات ظاهری رسول الله صلی الله علیه و سلم را گفته. یعنی کسی که شما گویا میبینید پیامبر صلی الله علیه و یک انسان میبینه چی گونه بوده، مشیت پیامبر صلی الله علیه و سخن پیامبر صلی الله علیه و گفتار پیامبر صلی الله علیه و طرز رفتار پیامبر صلی الله علیه و سلم و طبعا در ظاهر یک نفر، مثلا طهارت یک نفر، لباس یک نفر و شکل ظاهریش، چهره پیامبر صلی الله علیه و سلم هم از لحاظ ظاهر هم از لحاظ تعامل با دیگران. و بعد گزینه دومی یا بخش دومی کتاب است محمد الانسان، یعنی ابعاد انسانی شخصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم، بشریت پیامبر صلی الله علیه و سلم، یعنی انسانی بودن پیامبر صلی الله علیه و سلم، معتدل بودن پیامبر صلی الله علیه و سلم، بلاغت پیامبر صلی الله علیه و سلم در کلام، بشاشت پیامبر صلی الله علیه و سلم در برخورد با دیگران، وقار و سکینه پیامبر صلی الله علیه و سلم در تعاملش. و بعد یک عنوان دیگه داده یوم فی حیات محمد صلی الله علیه و سلم، یعنی روزی از زندگی پیامبر. در او آمده مثلا پیامبر صلی الله علیه و سلم چگونه طعام میخورد، چگونه لباسش چگونه بود، غذای
غذایش چگونه بود، چگونه عبادت میکرد، چگونه خواب میکرد، شوخیش چی رقم بود، اندوهش چی رقم بود، مزاح پیامبر صلی الله علیه و سلم چگونه بود. بعد بخش دیگهش از اخلاق محمد صلی الله علیه و سلم. بعد او تواضع پیامبر صلی الله علیه و سلم، مهربانی پیامبر صلی الله علیه و سلم، حیای پیامبر، صبر پیامبر، بخشش پیامبر، عدالت پیامبر، شجاعت پیامبر، وفا و عهد پیامبر، بردباری پیامبر، اینها را ذکر کرده. و عنوان دیگهش از محمد و الاخرون، محمد با دیگران صلی الله علیه و سلم. دو آمد محمد و انبیا علیهم السلام، یعنی پیامبر صلی با دیگر انبیا چی بوده، پیامبر صلی الله علیه و سلم با اصحابش چی رقم بوده، پیامبر صلی الله علیه و سلم با زنها چگونه بوده، پیامبر صلی با اطفال چگونه برخورد داشته، رسول الله صلی الله علیه و سلم با اقارب خودش چگونه تعامل داشته، پیامبر صلی الله علیه و سلم با همسایه ها چگونه تعامل داشته، رسول الله صلی الله علیه و سلم با منافقین چگونه تعامل داشته، پیامبر صلی الله علیه و سلم با سایر عناصر خلقت، با حیوانات چگونه برخورد و تعامل داشته. این را بحث کرده. عنوان دیگه‌ش هم هست محمد صلی الله علیه و سلم فی السلم و الحرب، پیامبر صلی الله علیه و سلم در صلح و در جنگ. یعنی پیامبر صلی الله وقتی در صلح بوده چگونه تعامل میکرده، در جنگ بوده چی رقم تعامل میکرده. سیرت نظامی پیامبر صلی الله علیه و سلم میشه برش بگیم چی شکل بوده، اخلاقیاتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در جنگ رو رعایت میکرده با چی شکل بوده، تعامل پیامبر صلی الله علیه و سلم با دشمن و صورت عمومی در میدان جنگ و در میدان صلح چی نوع بوده. و بود دیگه شمیست که ماذا غیر محمد صلی الله علیه و سلم فی امته، پیامبر صلی الله علیه و سلم چی چیزی را در میانی امت تغییر داد. یعنی دنیا به صورت مشخص امتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم ایجاد کرد قبل از نبوتش چی شکل بود، بعد از نبوتش چی شکل شد. مثلا تغییر اجتماعی، تغییر اقتصادی، تغییر سیاسی، تغییر علمی و تمدنی و تغییری که به صورت عموم در انسان و در بود دینی ایجاد کرد. ایره ان شاء الله میخونیم. و آخرش هم هست مرض پیامبر صلی الله علیه و سلم و وفات پیامبر صلی الله علیه و سلم و تعامل پیامبر صلی الله علیه و سلم در مریضی با خودش با دیگران. یعنی عناوین کلی کتاب هم و کمی حجم بیشتری داره، البته در امو محدودی زمانی که ما شما فرصت داریم این مطالعه میکنیم. و هدف دوباره تکرار میکنم این کتاب به خاطر از این انتخاب کردیم که ما شما هدف از مطالعه سیرت است که امور رقمی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در همین زمینه هایی که عنوانات را گفتیم رفتار کردن، ما ملزم و مکلفیم به همین ترتیب رفتار داشته باشیم، چون قرآن بر ما دستور داده که لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. و در جای دیگه هم میگه که اطیعوا الله و اطیعوا الرسول، در جای دیگه هم میگه که و ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا، در جای دیگه هم ما را تهدید میکنه که از مخالفت با امر پیامبر صلی الله علیه و سلم خودداری بکنیم. یعنی هدف اصلی ایست. به این خاطر غالبا شاید دوستا بگن که خب سیرت امروز که شما پرسان شروع بکنیم که پیامبر چه وقت تولد شده، در مراحل معمول ما خواستیم که مفهوم سیرت را به این ترتیب راه بکنیم. البته او هم در جایش مطلوب است، اما گاه وقتا به بعد تاریخی سیرت ترکیز به اندازه زیاد میشه که هدف اساسی فراموش میشه. یعنی یک نفر وقتی سیرت را مطالعه میکنه شخصیت رسول الله صلی الله علیه و سلم را دقیق تر بفهمه. غالبا به او اندازه‌ای که باید از سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم شناخت یک نفر پیدا بکنه در درس سیرت نمیشه. به این خاطر ما خواستیم به یک ترتیب دیگه سیرت را ارائه بکنیم. خب از این مقدمه که بگذاریم، معمول است که غالبا وقتی یک درس در یک رشته خاص شروع میشه ابتدا از لحاظ مفهوم لغوی و اصطلاحی از او و ضرورت از او بحث‌های صورت میگیره. در مورد سیرت هم الحمدلله علما کتاب‌های زیاد نوشته کردن و ابعاد مختلف زندگی پیامبر صلی الله علیه و سلم را تحلیل کردن و در مورد معنای لغوی و اصطلاحی از او علما بحث‌های کردن. اول خود سیرت از لحاظ لغوی به معنای زندگی نامه، زندگی یک نفر هم اطلاق میشه، به معنای طریقه و روش هم اطلاق میشه، به معنای شکل ظاهری هم اطلاق میشه. مثلا در قرآن کریم به همین معنا به کار رفته. الله تبارک و تعالی بر موسی علیه السلام وقتی عصا را میته به عنوان معجزه او در زمین مندازه شکلش تغییر میکنه، بعد دوباره میگه او رو بگی، وقتی دوباره امون ما را بگیره سنعیدها سیرتها الاولی، پس شکل اولیش دوباره ایره ما به اصطلاح تغییر میدیم. اینجا سیرت به معنای شکل ظاهری یک چیز اطلاق میشه. در مفهوم اصطلاحی علما در مورد تعریف اصطلاحی سیرت تعبیرهای متفاوتی کردن. یک تعریف بسیار ساده شمیست: ما نقل الینا من حیات النبی صلی الله علیه و سلم، آنچه از زندگی پیامبر صلی الله علیه و سلم برای ما شما نقل شده و اموری که متعلق به زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم هست.
و غالبا وقتی سیرت در مکالمات شرعی به صورت مطلق استعمال میشه منظورش سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم هست، گرچه در اصل سیرت به معنای زندگی هر کس نمیگن. مثلا میشه در مورد زندگی یک کسی به نام احمد هم شما کتاب نوشته بگین سیرت فلانی برش گفته میشه، اما غالبا وقتی ما شما به صورت مطلق استعمال میکنیم کلمه سیرت را در مفاهیم شرعی منظور سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. پس هر آنچه از حیات پیامبر صلی الله علیه و سلم برای ما شما نقل میشه این در مفهوم سیرت میاد. و غالبا گاهی وقتا بعضی از علما به خاطر که قضیه را عمیق‌تر ارزیابی کرده باشن در سیرت غالبا بحث از جای آغاز میکنن که پیامبر صلی الله علیه و سلم در چی بستر اجتماعی تولد شده، اونجا مردم از لحاظ مثلا اجتماعی چی رقم بودن، از لحاظ دینی چی وضعیتی وجود داشت و مثلا پیامبر صلی الله علیه و سلم متعلق به کدام قوم و قبیله بود، ریشه تاریخی این قوم به کی برمیگرده. مثلا به می خاطر غالبا در مقدمه سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم وضعیت عرب ها و وضعیت اجتماعی و سیاسی جزیره العرب مطالعه کرده میشه، وضعیت دینی حاکم در جزیره العرب به صورت مختصر مطالعه کرده میشه و بعد اقوامی که در جزیره العرب زندگی میکردن مطالعه میشه و یکی اقوام غالبا برمیگردن به ابراهیم علیه السلام و به دقت عرب ها اولادی اسماعیل علیه السلام هستند و خود شکلگیری جامعه مکه در نتیجه دعای ابراهیم علیه السلام بوده. به خاطر گاهی وقتا ایده از کسان وقتی سیرت پیامبر مطالعه میکنن مقدمتا اشاره به زندگی ابراهیم علیه السلام هم داشتن و فکر میکنم کلیات قضیه را حتما شما آگاهی هم دارین، نیاز به پرداختن به اون قضیه نیست. بعد اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم تولد شد، وضعیت خانواده رسول الله صلی الله علیه و سلم، والدین پیامبر صلی الله علیه و سلم و اینکه پیامبر در چه شرایطی تولد شد و حوادثی که متعلق به او شد و بعد چگونگی بزرگ شدن پیامبر صلی الله علیه و سلم که پیامبر صلی الله علیه و سلم مثلا در خانه عبدالله تولد میشه، فرزند عبدالمطلب. بعد 4 سال اول زندگی خود در قبیله در طایف سپری میکنه، مرحله رضاعت پیامبر صلی الله علیه و سلم پیش حلیمه سعدیه، پس دوباره بس برمیگرده 2 سال دیگه زندگی پیامبر صلی الله علیه و سلم همراه با مادرش است و الله متعال مقدر کرده به گونه‌ای که مادرش هم وفات میکنه بعد از 6 سالگی، در حالی که پدر پیامبر صلی الله علیه و سلم قبل از تولد رسول الله صلی الله علیه و وفات کرده. بعد مسئولیت از او برمیگرده بر پدر کلانش عبدالمطلب. بعد تقدیر الهی به گونه‌ای است که پیامبر صلی الله علیه و سلم در سن 8 سالگی بس دوباره از پدر کلان خود هم یتیم میشه. بعد مسئولیت شکاکاش میگیره ابو طالب و تقریبا میشه بگیم تا مرحله‌ای که پیامبر صلی الله علیه و سلم خودش به زندگی خود در پای خود استاد میشه، غالبا سرپرستی ابو طالب میباشه و بعد این مرحله زندگی پیامبر صلی الله علیه و سلم تا 12 سالگی است. بعد پیامبر صلی الله وارد مراحل مختلفی در حیات خودش میشه تا مرحله 25 سالگی که در 25 سالگی باز یک تحول بزرگ دیگه در زندگی پیامبر صلی الله علیه و سلم که ازدواج رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. بعد یک مقطع خاص زندگی پیامبر از 25 سالگی تا 40 سالگی است. بعضی وقایع و حوادث هست که در اونها هم درس‌های وجود داره، ما فقط بیشتر به عمود درس‌هایی که در حیات پیامبر صلی الله علیه و سلم هست اشارات می داشته باشیم. بعد مرحله 40 سالگی رسول الله صلی الله علیه و سلم به نبوت میرسه. اساس مرحله اساسی که شناخت از او بر ما به عنوان یک مکلفیت شرعی الزامی است بعد از مرحله 40 سالگی رسول الله صلی الله علیه و سلم است، چون پیامبر صلی الله علیه و سلم قبل از 40 سالگی گرچه در زندگی و حیات پیامبر نکات زیادی است که از اونها آدم میتونه استفاده بکنه، اما مکلفیت شرعی انسان مسلمان شناخت ابعاد مختلف شخصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم بعد از مرحله 40 سالگی است، چون بعد از این مرحله هست که ما مکلف به اتباع پیامبر صلی الله علیه و سلم میشیم. مکلفیت ما زمانی میشه که رسول الله صلی الله علیه و سلم به نبوت، یعنی افتخار نبوت و رسالت بر از او بخشیده میشه و در اینجا هست که انسان مسلمان مکلف میشه به پیروی از پیامبر. چرا؟ گرچه پیامبر صلی الله علیه و سلم قبل از نبوت هم به نوعی در تربیت الله تبارک و تعالی بود، چون الله تبارک و تعالی کسی را وقتی به عنوان پیامبر انتخاب میکنه در نمیشه تعبیر خطای نخواد بده باشه اگر بگیم که در تربیت و پرورش الله تبارک و تعالی هست. اما بعد از مرحله نبوت این مرحله بسیار واضح میشه و هر آنچه که رسول الله صلی الله علیه و سلم در زمینه‌های دینی میگه و هر عمل کرده را که انجام میده و از هر کار نیکو و پسندیده را که تایید میکنه بر مبنای وحی هست و به همین خاطر هست که ترکیز ما شما در سیرت در اینجا مرحله بعد از بعثت پیامبر صلی الله علیه و سلم هست که ما مکلفیم این را بدانیم. قبل دوش هم دانستنش خیلی خوب است، پسندیده است، اما مکلفیت شرعی ما به است که زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم را بعد از مرحله نبوت بدانیم و رفتارهای پیامبر صلی الله علیه و سلم قطعا بر ما شما الگو هست و کردار پیامبر صلی الله علیه و سلم الگو هست. و نکته مهم دیگه‌اش است که
از لحاظ دینی ما شما یک بخشی از مکلفیت ایمانی ما در مورد پیامبر صلی الله علیه و سلم است که ما با پیامبر صلی الله علیه و سلم محبت باید داشته باشیم. با انسان زمانی میتونه نسبت به یک چیز محبت پیدا بکنه که نسبت به او معرفت و علم داشته باشه. یعنی این امکان محبت داشتن با پیامبر صلی الله علیه و سلم متصور نیست مگری که ما با پیامبر صلی الله علیه و سلم ازش آگاهی داشته باشیم، شخصیت از او رو بفهمیم. یعنی انسان طبیعت انسان بگونه است که یک کسی که شما نشناسید طبعا نسبت به او محبت پیدا کرده نمیتونین. پس با شناخت سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم به صورت طبیعی وقتی انسان پیامبر صلی الله علیه و سلم رو بشناسه در قلبش نسبت به او محبت پیدا میشه، چون با معرفت است که انسان محبت پیدا میکنه. و باز خصوصا ابعاد قدرتمند شخصیت زندگی پیامبر صلی الله علیه و سلم کاملا متفاوت است. یعنی حقیقتا ما شما همیشه وقتی در مورد پیامبر صلی الله علیه و سلم گپ میزنیم که یعنی از ابعاد مختلف شخصیت پیامبر گپ میزنیم، شاید یک نفر بگه که خب اینا مسلمان هستن چون به پیامبر ایمان دارن دیگه طبعا باید او رو خیلی توصیف بکنن و او رو بزرگ بسازن. یعنی من به عنوان یک مسلمانی که یک مطالعه بسیار اندک در مورد زندگی پیامبر صلی الله علیه و سلم دارم، به صورت قطعی گفته میتونم که حقیقتا بدون تعصب ازی که ما به عنوان مسلمانی گپ را بگیم، پیامبر صلی الله علیه و سلم قطعا بزرگترین شخصیت تاریخ بشر هست و این گواهی را غیر مسلمان ها هم میتونن. یعنی غیر مسلمان های منصف هم نمیتونن انکار بکنن به این که پیامبر صلی الله علیه و سلم بزرگترین شخصیت تاریخ بشر هست به صورت کلی. چرا؟ منزلت پیامبر صلی الله علیه و سلم هم از لحاظ دینی در او مرتبه و جایگاهی است که هیچ کسی از انسانها به او مرتبت نرسیده و از لحاظ دینی و معنوی که ما شما بگیم. و پیامبر صلی الله علیه و سلم از لحاظ توانایی و تغییری که در جوامع بشری ایجاد کرده هم به تعبیر یک دانشمند مسیحی تأثیرگذارترین مرد تاریخ بشر هست. پس ما وقتی در مورد پیامبر صلی الله علیه و سلم میگیم شناخت پیدا بکنیم، این شناخت ما حتی اگر یک انسان منصف بیخی مسلمان نباشه نمیتونه از قدرت شخصیتی پیامبر صلی الله علیه و سلم و از تأثیرات بسیار مثبتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم بر بشریت ایجاد کرده را نمیتونه انکار بکنه. و طبعا وقتی یک نفر بفهمه که این انسان با اینمی درجه از کمال بوده، به صورت طبیعی در قلب انسان نسبت به او محبت پیدا میشه. چون اسباب محبت غالبا علما میگن که 4 چیز از اسباب محبت است. یکی از اونها مثلا احسان کردن است. وقتی یک نفر برای شما احسان کرده باشه خود به خود نسبت به او محبت می داشته باشه. مثلا یک نفر بسیار پیسه دوست است، یک نفر بر از او بیاید بدون گپ و سخن یک دفعه مثلا $1 میلیون بده دیگه، خب خود به خود دیگه نسبت به او احساس محبت پیدا میکنه. چون انسان کسی که بر آدم به اصطلاح احسان بکنه به او محبت می داشته باشه. حالا اگر از امیر لحاظ بوده باشه، احسانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم بر مسلمان ها به صورت مشخص و بر عموم بشریت کرده بزرگترین احسان است که امکان داره یک انسانی برای یک انسان دیگه انجام داده باشه. او چیست؟ که پیامبر صلی الله علیه و سلم برای ما شما یک برنامه الهی را آورده که سعادت دنیا و آخرت ما در گرو از او هست. دقت کنین، یعنی یک نفر مثلا اگر برای ما پول بده او را دوست می داشته باشیم، این فقط میتونه بعضی از نیازمندی های زندگی مادی ما را برآورده بکنه، اما رقم در کارهای دیگه. کاری که پیامبر صلی الله علیه و سلم میکنه به صورت عمومی همه زندگی انسان به صورت جدی تحت تاثیر خودش قرار میده و یگانه راه برای رسیدن به سعادت است. پس او احسانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در حق ما کرده هیچ انسان دیگه انجام داده نمیتونه. پدر نمیتونه اون نوع احسان در حق ما بکنه، مادر نمیتونه اون نوع احسان در حق ما شما بکنه که پیامبر صلی الله علیه و سلم کرده. و انسان وقتی سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم را بفهمه درک میکنه که حقیقتا پیامبر صلی الله علیه و سلم چقدر احسان بزرگی در حق بشریت و در حق ما مسلمان ها کرده و به این ترتیب در قلب پیامبر در قلبش نسبت به پیامبر صلی الله علیه و سلم محبت پیدا میشه. اسباب دیگه از سبب دیگه که باعث محبت میشه جمال است، زیبایی. طبیعت انسان به گونه است که زیبایی را دوست داره. مثلا شما یک منظری بسیار زیبا را ببینین، بخوای نخوای خوشتان میاد دیگه. در اون مورد نیاز در این است که شما مکس بکنین که خب ما باشم این منظره زیبا را دوست داشته باشم. به صورت اتوماتیک در قلب شما چی پیدا میشه؟ نسبت به او محبت پیدا میشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم از لحاظ ظاهری هم زیباترین شکل ظاهری را داشت و از او کدام مهمتر زیبایی معنوی پیامبر صلی الله علیه و سلم به او درجه و منزلت و مرتبه است که هیچ کسی پیامبر درجه و جایگاهی را گرفته از لحاظ معنوی در زیبایی معنوی که بیشتر بود اخلاقی پیامبر صلی الله علیه و سلم را شامل میشه
هیچ انسانی به این درجه نرسیده و گاهی وقتا این تعبیر همیشه تکرار میکنم و به نظر من گپ دقیقی هم هست. پیامبر صلی الله علیه و سلم مدال را در بعد شخصیتی خودش از الله متعال گرفته که هیچ انسانی این مدال را نگرفته. یعنی به او درجه رسیده که هیچ انسان دیگه به او درجه و منزلت نرسیده. او است که الله متعال برای پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه و انک لعلی خلق عظیم. این بزرگترین مدال است از شرف و بزرگی و عظمت و کمال که یک کسی از الله میگیره. اگر امی جایگاه و منزلت، مثلا شما ببینید یک نفر را خواسته باشن یک کسی به اصطلاح چی میکنن؟ تقدیرش میکنن، در یک لوحه کلان برش نوشته میکنن که فلانی صاحب یک مرتبت داری. حالا اگر همه مخلوقات، همه انسان ها و جنیات بیاین برای پیامبر صلی الله علیه و سلم یک منزلت تعیین بکنن، این منزلت ارزشمند است اما نمیتونه جایگاه اینمی یک جمله را بگیره که الله تبارک و تعالی برش گفته. چرا؟ به دلیل ای که هر انسانی و هر موجودی به نسبت جایگاه خود یک چیز را بزرگ و نیکو و درست و صحیح میدانه. دقت کردید مثلا ما شما یک نفر را خواسته باشیم از لحاظ مثلا علمی توصیف بکنیم، اگر او از ما شما کده پایین بوده باشه جایگاهش خیلی به نظر ما بزرگ نمیآید. اما اگر از ما کده جایگاه و منزلت بزرگ داشت باز میگیم فلانی صاحب یک مرتبت بالای داره. و انسان ها هم اگر همه انسان ها و همه مخلوقات جمع شوند و بیان بگن که پیامبر صلی الله علیه و سلم یک شخصیت بسیار بزرگ داره و از لحاظ اخلاقی اخلاق عظیم داره، یعنی اخلاق پیامبر را با صفت عظیم توصیف کردن توسط انسان ها یک مرتبه بزرگ هست اما نمیتونه به او اندازه باشه که از جانب الله متعال داده شده. چرا؟ چون الله متعال، بزرگی الله چقدر هست؟ عظمت و بزرگی الله متعال در تصور بشری گنجایش نداره. با وجودی از امی که الله اما قدر از عظیم هست، خب چیزی که تا که به نهایت عظیم نباشه در معیار الله عظیم نمیاد، چون الله خودش بزرگترین ذات است. دقت کردین؟ اخلاق پیامبر صلی الله علیه و سلم به اندازه بزرگ است که در معیار الله با وجودی که در کمال عظمت هم قرار داره، بازم اخلاق پیامبر صلی الله علیه و سلم چی توصیف میکنه؟ عظیم توصیف میکنه. و انک لعلی خلق عظیم. این بزرگترین افتخاری است که یک بشر میتونه به او مرتبت و شرف نائل شود و این رسول الله صلی الله علیه و سلم گرفته. و این زمان شما وقتی که جزئیات زندگی پیامبر را بدانین، بعد میفهمین که حقیقتا پیامبر مستحق اینموت یک توصیف و اینمینه و جلال و بزرگی و شرف و عظمت است. و وقتی انسان به این یقین بلسه خودش با علم خود که پیامبر حقیقتا استحقاق زیر داره که از لحاظ اخلاقی توسط الله متعال متصف به اخلاقش متصف به صفت عظیم شوه، این تو یک انسان ولو نخواهد دوست می داشته باشه. متوجه مثلا با شما یک نفر میگیم آدم بسیار خوب است، نه هیچ نوع پیوندی هم که با ما نداشته باشه او خوش ما میاد، آدم بسیار خوبی است، رفتار بسیار خوبی داره، اخلاق بسیار خوبی داره. این طبیعت انسان ها به می ترتیب است. دقت کردین؟ به این خاطر انسان وقتی پیامبر صلی الله علیه و سلم را بشناسه، ابعاد مختلف شخصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم را خودش علما درک کنه و پیامبر صلی الله علیه و سلم محبت پیدا میکنه نسبت به او. نکته دیگیش کمال است. انسان ها معیارهای مختلفی دارن برای از اینکه یک چیز را کمال بدانن. به نظر یک نفر مثلا فرض مثال بر جوانان برای از اینکه خوب درک کنن مثال های بتیم که به نظر خودشون کمال نه. مثلا یک نفر فوتبال خوش داره، حالا مثلا یک نفری که فوتبال خوش داره، یک نفری که خوب فوتبال میکنه، این دیگه کمال بسیار بزرگی داره. متوجه شدین؟ به همین خاطر یک نفر در او کنج دنیا هست، مثلا از لحاظ عقیدتی با تو تفاوت عقیده داره، از لحاظ مثلا جامعهشون کاملا متفاوت است، دینش کاملا متفاوت است، زبانش متفاوت است، همه چیزش متفاوت است. اما یک جوان در اینجا در این کنج دنیا افتیده فکر میکنه که اون نفری که در اون کنج دنیا است، مثلا میسی، مثلا نفهم رونالدو فلان، یک کمال داره. او چیز خوب توپ خوب دریبل میزنه، خوب گل میزنه. حالا این ذاتاً کمال نیست، اما این نفر فکر میکنه کمی کمال است. نسبت به او چی داره؟ محبت داره. او تو محبت داره، یگان تو محبتشون بیخی افراطی است، نه؟ محبت بیخی افراطی دارن که تو مثلا میسیره دوزاره که تو میسیره بعد بگی خلاص بتونه سمسه میزنید. چی چیز باعث شده که بین از این نفر در این کجا دنیا بین از او یک رابطه ایجاد شود که او را دوست داشته باشه؟ فقط علتش است که این نفر فکر میکنه اینی کار کمال است و این کمال در او میبینه، نسبت به او محبت داره. دقت کنید یک نفر مثلا علاقمند فیلم است، یک نفر ستاره فیلم است، خوب نقش بازی میکنه، خیلی دوستش داره.
دقت کردین و حتی این محبتش به اندازه زیاد است که کوشش میکنه همین محبتی که نسبت به اون نفر داره را در مشابه کردن خود با او نشان بده به دیگران. متوجه شدین؟ مثلا اگر یک نفر یک فوتبالر رو دوست داره و میخواد میزنه شاخک، ای به خاطر که فلانی میخواد شاخک زدن، من او رو دوست دارم مثل از خودم میگم میخواد شاخک میزنه. متوجه ممکن اگر اونا یک مود شوه که در پشت خود دم بسته کنن 1 متر یا اتوماتیک کده بسته میکنن چی فلانی تو یک کار کرده و کمال داره اینا و از این کم آر نمیکنن، شرمشان نمیاد، افتخارم میکنن، نمیان تو عکسای خودم ممکن در فیسبوک بندازه عکس سلفی رو بگیره که من خدا مثلا میای خودم مثل میسی کردیم، ما نمیفهم بوتای ما مثل بوتای رونالدو، نمیفهم بلوز ما مثل فلانی است شماری از اون داره. دقت کردین هدف اصلی است که چرا تو میکنن. طبیعت انسان به گونه است که وقتی چیز را کمال تصور بکنه و این را در یک کس ببینه نسبت به او دوست می داشته باشه. شما همه انسان ها را ببینین، کمال را که رسول الله صلی الله علیه و سلم داره، او کمال ارزشمندی که واقعا کمال است، اینمی درجه از کمال را هیچ کسی در طول تاریخ بشر نداشته. دقت کردین؟ ما گاهی وقتا تعبیر را میکنم به نظرم دقیق میآید. پیامبر صلی الله علیه و سلم نخبترین بشریت است. از چند لحاظ پیامبر انسان نخبه است و با کمالترین انسان ها است. شما ببینید اول الله تبارک و تعالی انسان ها را به عنوان موجودات نخبه به نسبت سایر مخلوقات معرفی میکنه. ولقد کرمنا بنی آدم و حملناه فی البر والبحر و فضلناهم علی کثیر ممن خلقنا تفضیلا. ما انسان ها را به اکثریت آن کسایی که خلق کردیم بر از اونها فضیلت دادیم. یعنی چی؟ یعنی انسان یک موجود نخبه هست از دیدگاه الله تبارک و تعالی. بعد در میان این انسان ها که به نسبت خیلی از مخلوقات فضیلت پیدا کرده و نخبه تر شده، کسانی در میان این انسان ها جایگاه متمایزتری دارن، نخبه ترن به نسبت سایر انسان ها. اونا کی هاین؟ کسانی که به رتبه نبوت رسیدن. نبوت کسانی است که الله از میان امی انسان هایی که مخلوق نخبه الله متعال است، الله اونا را انتخاب میکنه، فلانی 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 فلانی. قرآن میگه ان الله اصطفى آدم و نوحا و آل ابراهیم و آل عمران علی العالمین. الله متعال انتخاب کرده آدم، نوح، ابراهیم بر همه عالمیان، یعنی بر سایر انسان ها. انبیا چی هستن؟ شرف دارن و کمال دارن و نخبه ترن. در میان کسانی که بر رتبه نبوت میرسن و نخبتر میشن به نسبت سایر انسان ها، بعد کسانی امتیاز رسالت پیدا میکنن. کسانی که رسولن به نسبت سایر انبیا فضیلت و شرف بالاتری دارن. رسولان الهی که در حدیث از امام احمد بن حنبل نقل میکنه که الله تبارک و تعالی 1,24,000 نبی در میان بشریت انتخاب کرده و 315 نفر هم رسول. این 315 نفر رسول به نسبت سایر انبیا با فضیلت ترن. و امی کسانی که در رتبه رسالت هم رسیدن، اینا هم به نسبت همدیگه در فضیلت متفاوتن. تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض. در میان 315 نفر رسولی که الله در میان انسان ها از انسان ها کرده، در میان انبیا اونها را رسول داده، نخبه ترین هستن. در میان از اینها باز 5 نفرش چیستن؟ در جایگاه ویژه قرار دارن که اونها را ما شما چی میگیم؟ اول العزم، که قرآن میگه فاصبر کما صبر اول العزم من الرسل. و اونها 5 نفرن: نوح علیه السلام، ابراهیم، موسی، عیسی و رسول الله صلی الله علیه و سلم. یعنی اینها مرتبه اول نخبه بودن اول انسانیت انسان هست، رتبه دومش نبوت است، رتبه سومش رسالت است، رتبه چهارمش چیست؟ در بین رسولان نخبه بودن هست که اونا 5 نفر هستن. در میان امی 5 نفر هم رسول الله صلی الله علیه و سلم چیست؟ ممتازترینشون است. پس شما کمال پیامبر را ببینید. رسول الله صلی الله علیه و سلم نخبترین انسان ها در طول تاریخ بشر است. و در میان انبیا و رسولان الهی موفق ترین رسول و نبی بوده، به حدی که سایر انبیا و رسولان به موفقیت پیامبر غبطه میخورن. وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم در شب معراج میره، انبیا علیهم السلام ملاقات میکنه. موسی علیه السلام از موفق ترین انبیا در ادای رسالت الهی بوده. موسی به موفقیت پیامبر صلی الله علیه و سلم غبطه میخوره. میگه بعد از ما جوانه که به پیامبری مبعوث شد که تعداد پیروانش از مکه بیشتر است. دقت کردین؟ پس شما ببینین
انسان عاقلی که بر مبنای معیارهای سالم انسانی کسی را برش یک صفت کمال را میده. همه صفات کمالی که امکان داره انسانها به او صفات کمال برسن، پیامبر صلی الله علیه و سلم او را کامل کرده. چی رقم؟ بعضی انسانها هستن مثلا نگاهشان به زندگی یک نگاه به اصطلاح نظامی است. آدمایی که پیروزی های نظامی زیاد داشتن به نظر از این نفر قهرمانن، نه فلانی جنرال بسیار آدم قدرتمند است. اگر شما از این زاویه هم زندگی پیامبر صلی الله علیه و سلم را ببینین، پیامبر از موفق ترین انسان ها بوده. بعضی انسان ها هستن نگاهشان به زندگی نگاه سیاستمدارانه است به اصطلاح، نه فلانی سیاستمدار خیلی خوب بوده و موفق بوده و فلان کار کرده و دستاوردهاش تو شده. شما از این زاویه هم از زندگی پیامبر صلی الله علیه و سلم ببینین، پیامبر صلی الله علیه و سلم موفق ترین انسان بوده. بعضی انسان ها نگاهشان به زندگی یک نگاه معنوی است. کسانی را که مثلا خیلی عبادت میکردن، بسیار به اصطلاح ریاضت کردن و به درجه بالای معنوی رسیدن، این به نظرشان انسان‌های نخبه هستند. اگر شما زندگی پیامبر از این زاویه هم نگاه بکنید، رسول الله صلی الله علیه و سلم بزرگترین عابد در طول تاریخ بشر است. بعض انسان‌ها مثلا ابعاد شخصیت رفتاری یا بود اخلاقی زندگی یک نفر برشان خیلی مهم است، پابند بودن به ارزش‌های اخلاقی و اینها را رعایت کردن خیلی برش مهم است. و همین خاطر او انسان‌هایی که نمادهای از اخلاق و رفتارهای نیکو در تاریخ بودن به نظر بسیار آدم‌های مهم هستند. پیامبر صلی الله علیه و سلم از این زاویه هم اگر شما ببینین، پیامبر صلی الله علیه و سلم نخبه‌ترین انسان است. بعضی انسان‌ها هستن نگاهشان مثلا به زندگی یک نگاه کوچک و محدود است. مثلا یک نفری که برش مهم هست که مثلا خانواده رو خوب رهبری بکنه، میگه فلانی نفر بهترین پدر است به اصطلاح. اگر خواسته باشه در میان کسانی که در منزلت پدر به اصطلاح شرف و مقام پیدا میکنه، برای یک نفر جایگاه بده، پیامبر صلی الله علیه و سلم بهترین پدر میتونه بوده باشه. دقت کنید مثلا برای یک نفری که یک زنی که از نگاه زن بودن خودش انسان‌ها را بیاید به اصطلاح ارزیابی بکنه، که طبعا یک زن مثلا یک شوهر بسیار خوبی را میخواد برای خودش داشته باشه، پیامبر صلی الله علیه و سلم از این زاویه هم بهترین شوهر هست. گاهی وقتا ممکن یک نفری در مورد مثلا تغییرات تربیتی، مثلا به اصطلاح یک نفری که تربیت بسیار بزرگی در تاریخ کرده باشه، از این زاویه به قضیه را نگاه بکنه، پیامبر صلی الله علیه و سلم بهترین مربی و معلم تاریخ بشر بوده. پس از هر زاویه‌ای که شما به اصطلاح کمال شخصیتی یک نفر را ارزیابی بکنین و در مورد پیامبر صلی الله علیه و سلم را بین بسنجین، پیامبر صلی الله علیه و سلم از هر زاویه یک انسان کامل بوده. دقت کنین، در زمینه اعتقادی و دینی، در زمینه عبادی، در زمینه اخلاقی، در زمینه خانوادگی، پیامبر به صفت مثلا پیامبر به صفت سیاستمدار، پیامبر به صفت یک قماندان جنگی، پیامبر به صفت یک پدر در خانواده، پیامبر به صفت یک دوست و برادر، پیامبر به صفت از هر لحاظی که ببینین. خب اگر یک انسان بر سایر انسان‌ها که در یک بعدی از ابعاد زندگی خودشان پیروزی‌ها و کمال داشته باشند به او محبت میکنه، و پیامبر صلی الله علیه و سلم باید کمال محبت داشته باشه، چون این شخصیت کامل ترین شخصیت تاریخ بشر است. به همین خاطر خود الله متعال خود میدونه، الله یعلم حیث یجعل رسالت، الله میفهمه که رسالت در کجا قرار بدنی. وقتی الله متعال میگه بر شما چی میگه؟ لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه. این آیت کوچکی نیست. خطاب الله متعال در این آیت بر عموم بشریت است، نه؟ و انسان‌ها هر کدامش در یک موضوع خاص قرار دارن. دقت کردین یک نفر مثلا معلم است، یک نفر مثلا به اصطلاح سیاستمدار است، یک نفر دیگه یک کار دیگه میکنه. این خطابش بر عموم انسان‌ها هست که هر کسی در هر جایگاه پیامبر برش چیست؟ الگو. اگر پیامبر صلی الله علیه و سلم قدرت و ابعاد متفاوت شخصیتی پیامبر بر هر انسانی در هر جایگاهی الگو نمید بود، الله متعالی آیت در مورد پیامبر صلی الله علیه و سلم نمیگفت. دقت کردین؟ یعنی خطاب اینمی آیت که گفت الله متعالی چی میگه؟ لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه. برای چیست؟ بر همه بشریت. در کدام زمینه؟ در همه ابعاد زندگیشان. پس پیامبر به عنوان یک انسان کامل در همه ابعاد زندگی خودش به درجه کمال شخصیتی رسیده بوده که الله متعالی در مورد پیامبر صلی الله علیه و سلم. پس انسانی که به خاطر کمال با یک کس محبت میکنه، بالاترین حد محبتش باید با کی باشه؟ با رسول الله صلی الله علیه و سلم بوده باشه. اگر یک نفر به خاطر احسان محبت میکنه، احسانی که پیامبر در حق ما کرده، پدر مادر امر رقم احسان در حق ما کرده، اصلا میتونه بکنه؟
به خاطر احسان هم باید به پیامبر صلی الله علیه و سلم بالاترین حد محبت داشته باشه. اگر کسی به خاطر جمال محبت میکنه، پیامبر صلی الله علیه و سلم جمال مادی و معنویش به حد کمال بوده. اگر کسی به خاطر کمال محبت میکنه، رسول الله صلی الله علیه و سلم در بالاترین حد کمال هست. دقت کردین؟ و یک مورد دیگه، انسان ها در نتیجه رابطه هم، یعنی رابطه میان یک انسان با انسان دیگه باعث چی میشه؟ باعث ایجاد محبت میشه. مثلا با خویشاوند خود ما شما محبت داریم، پدر مادر ما محبت داریم. این موارد رابطه ای که انسان با رسول الله صلی الله علیه و سلم داره، انسان مسلمان، او رابطه ایمانی که با پیامبر داره، این و رابطه را با هیچ انسان دیگه نمیتونه داشته باشه. با پدر خودش نداره، با مادر خودش نداره. دقت کردین؟ گاهی وقتا مثلا یک نفری اعصابش خراب شه، پدر خود یک چیز بگه، گناهگار میشه. پیامبر چیزی بگه، کافر میشه. دقت کردین؟ یعنی اون و رابطه ای که ما با رسول الله صلی الله علیه و سلم داریم، با هیچ کس دیگه از انسان ها اون و رابطه را نمیتونیم داشته باشیم از لحاظ نزدیکی. دقت کردین؟ و از لحاظ حفظ این رابطه و مد نظر داشتن از این. یک نفری میتونه، گفتم گاهی وقتا ممکن کار خرابی بکنه، با پدر خود رابطش خراب شه و یک گپ بد بگه، یک کار دیگه بکنه، مثلا با همسر خودش، با مادر خودش، با خواهر خودش، با برادر خودش. اینا نزدیکترین روابط است که در میان انسان ها وجود داره. با پیامبر صلی الله علیه و سلم کار کردن میتونه. یعنی چی؟ یعنی او رابطه‌ای که ما با پیامبر داریم متفاوت است، مستحکم‌تر است، قدرتمندتر است، نزدیکتر است، ارزشمندتر است نسبت به هر رابطه دیگه که رابطه با پیامبر صلی الله علیه و سلم است. پس انسان اگر به خاطر نزدیکی و قرابت که در نتیجه رابطه محبت ایجاد میشه، رابطه ما با پیامبر بیشتر از هر کس دیگه است. احسانی که پیامبر در حق ما کرده بالاتر از هر کس دیگه است. کمالی که پیامبر صلی الله علیه و سلم داره بالاتر از هر کس دیگه است و جمالی که پیامبر صلی الله علیه و سلم داره. پس اگر کسی به خاطر هر سبب از اسباب معنوی که رابطه و کمال و جمال و احسان بوده باشه محبت میکنه، رسول الله صلی الله علیه و سلم بالاترین حق محبت را داره. و این چی زمانی ممکن میشه؟ چی زمانی ما یکی خود گپ است نه که میگیم ما پیامبر دوست داشته باشیم، یکی که عملا در قلب خود نسبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم بتونیم محبت ایجاد بکنیم. زمانی ممکن میشه که ما پیامبر بشناسیم، ابعاد مختلف شخصیت رسول الله صلی الله علیه و سلم را که بشناسیم، بعد دیگه نیاز نیست که بعد از اینکه تو شناختی بعد بگی خب باش اینا دیگه پیامبر محبت داشته باشه. به صورت خود به خود در قلب ما شما نسبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم محبت پیدا میشه. و زمانی که در قلب ما نسبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم محبت پیدا شد، بعد مثل که دیگران، مثل که یک نفر فوتبالر خوش داره باز کوشش میکنه که به هر شکلی که شده مثل از او خدا بسازه، ما شما هم همین ترتیب میشه. یعنی به مجرد ایجاد محبت ایمانی صادقانه در قلب بنده مؤمن نسبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم، خود به خود شخصی میکنه از سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم پیروی میکنه. نکته بسیار مهمتری که فهمیدن از او ضرورت است است که گاه وقتی یک نفری یک کسی را خوب نشناسه، اگر از او پیروی هم بکنه، در پیروی کردن از او ممکن نوع احساس چی کنه؟ حقارت کنه که حالا من از این پیروی میکنم، این مرتبه پایین داره، شرف و منزلت پایین داره. اگر پیروی میکنه ولو پیش خودش قناعت داشته باشه، اما نسبت به دیگران نمیتونه اینمی پیروی را تبارز بده. دقت کردین؟ کسی که شخصیت رسول الله صلی الله علیه و سلم را خوب بشناسه، در اتباع از رسول الله صلی الله علیه و سلم کمال افتخار را می داشته باشه. دقت کردین؟ میگه به خدا دوباره تکرار میکنم، میگه به خوب دقیق مد نظر داشته باشین. یک نکته بسیار ظریف است. بعضی ها از پیامبر صلی الله علیه و سلم پیروی میکنن، از طریقه پیامبر صلی الله علیه و سلم پیروی میکنه، اما به او درجه از دانش نرسیده که اینمی پیروی خود از پیامبر صلی الله علیه و سلم چی کنه؟ با افتخار بیا بیان بکنه. نوعی با یک ترس و یک نوع حقارت درونی نسبت به دیگران ایره تبارز میده. به عنوان مثال برای شما ذکر میکنم. مثلا یک نفری ریش گذاشته، هدفش چیست؟ هدفش از گذاشتن ریش است که از سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم پیروی میکنه. اما چون پیامبر به نظرش قدر بسیار عظیم نیست در یک جایی که مردمایی که ریش نداشته باشن بره، با داشتن ریش احساس افتخار نمیکنه به خود. یک نوع خود چی میکنه؟ این نوع خود کم احساس میکنه که سعی کنه دیگران به یک جایی رسیدن از یک کار میکنن، من نسبت به اونها چیستم؟ پایین‌ترم. اینی حس غیر ایمانی است و این در نتیجه جهل ایجاد میشه. اگر یک نفری از کسی که پیروی بکنه که او را بدانه کسی است که ارزشمند است پیروی کردن از او، بعد در هر حالتی که قرار بگیره اینمی پیروی خود از اینمی شخصیت چی میدانه؟
افتخار میدانه برای خودش. دقت کنید مثلا شما فکر بکنید یک نفر پیرو مارکس است. دقت کردین مارکس بسیار شخصیت بزرگی میدانه. در جای اگه از مارکس گپ هم بزنه با گردن بلند گپ میزنه دیگه، ما از مارکس گپ میزنم. اگه استایل خودم مثل مارکس جور کرده بود دیگه، اما تو خوشحال است دیگران را که فکر میکنن این رقم نیستن را حقیر میدانه. دقت کردین کسی که شخصیت رسول الله صلی الله علیه و سلم را بشناسه، در اتباع سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم احساس حقارت برش دست نمیده، احساس عزتمندی و افتخار برش دست میده. اینی افتخار و عزتمندی ایمانی است. دقت کردین خیلی از مردم مثلا در یک جایی که مثلا مردمای بسیار دسکو منظم بوده باشه، شاید یک نفر بشرمه که من دیگه چطور در این وقتم کت مسواک دندانای خدا پاک میکنم، ممکن است خدا پاک بکنه. متوجه شدین؟ چرا دیگه مردمای اینا مردمای خیلی دیسکو با شخصیت خیلی درجه بالا دارن، حالا دیگه با مسواک خیلی خوب نیستن، من دیگه میگم دندان این دیسکو بودن است و برتریت است. اما اگر کسی پیامبر را بفهمه، بعد مسواک پیامبر با او بودن برش چی میده؟ حس عزتمندی و افتخار میده، نه حس حقارت. بسا از کسانی زیادی هستن خب ممکن خیلی خودم متبع سنت بگیرن، نه از لحاظ ظاهری هم خدا خوب برابر بکنن با پیامبر، اما در جایی که مثلا مردم خلافی روحیه باشه تو احساس عزتمندی نکنن. اینی حس نیکو و پسندیده نیست و این ناشی میشه از جهل نسبت به ابعاد قدرتمند شخصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم. بنده مسلمان ولو تنها باشه، خب ولو تنها بوده باشه، در بین 1000 نفر هم اگه بوده باشه، اتباع سنت پیامبر او را با حساس حقارت همراه نیست. بعضی از علما دیده باشین مثلا در بین مردم معمول است که مثلا یک نفری باید پاچش پایین بوده باشه. این اون مثال ذکر میکنم که قضیه را درک بکنید. نه خب اگر کسی پاچه خود بلند بکنه در دل مردم یکی دیگه چندان کاری نیست دیگه، یک کس که کار نباید بکنه. متوجه شدید؟ آل یک نفری پاچه خود بلند کرده فقط به خاطر اتباع پیامبر صلی الله علیه و سلم که این حکم پیامبر صلی الله علیه و سلم است. در بین مردم وقتی احساس بکنه که احساس شکستگی درونی بکنه، این به خاطر عزیز که جایگاه و منزلت پیامبر و سنت پیامبر در پیش از این چیز پایین‌تر است. اگه ایتو نبوده باشه در بین جایی که مثلا مردم کاملا خلافی از این روحیه بوده باشه با گردن بلند، این سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم. بعضی جوانان دیده باشین که جامعه اروپا هم اگه میگردن، جامعه اروپا هم استایلشون هم کاملا با سنت پیامبر صلی الله چیز برابر است و احساس افتخار دارن، نه احساس ذلت و حقارت. خیلی از مردم مثلا در جامعه اسلامی هم هستن ممکن کاملا کل چیزشون هم برابر هم بوده باشه، اما این حس شکست درونی در وجودشان هست. متوجه شدین؟ مثلا یک مثال دیگهش در خیلی از احکام شرعی هم میتونه بوده باشه. بعضی مثلا اصلا در قطع نظر از بودش به اصطلاح فقهی قضیه که درست چقدر درست است چقدر نادرست است، مثلا در یک جای مردم کل مردم میخیزه که چی میکنه به اصطلاح با سرود ملی استاد شده فرض مثال این شیشته، امی شیشته ظاهرا حکم رعایت کرده اما توأم با یک فشار است. یعنی چی؟ یعنی این کار خب مثلا چون حکم شرعی است رعایت میکنه اما تو خیلی دلش نسبت به این یک آرامش کامل نداره و این عزتمندی نمیدانه، هیچ نوع اعتبار نداره این نوع پابندیش به این حکم. متوجه منظورم شدین؟ هیچ نوع اعتبار نداره این پابندی ظاهریش به این حکم وقتی توأم باشه به این نوع احساس چی؟ احساس حقارت. هیچ نوع اعتبار نداره، بلکه وقتی حکم رعایت کرده در درون خودش احساس حقارت نباید داشته باشه، احساس عزتمندی بکنه که من پیرو او دینی هستم که این مرا عزت داده که ولو در جایی که همه مردم خلاف روحیه ما عمل بکنن به احساس حقارت نمیکنم. البته این دوباره تکرار میکنم زمانی برای انسان پیدا میشه که شناختش کامل باشه از شخصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم. متوجه شدید یعنی چی؟ یعنی در بین 1 میلیون نفر هم اگه شیشته، در بین 1 میلیون نفر هم اگه یک سنت از سنت‌های پیامبر صلی الله علیه و سلم را عملی کرده، احساس افتخار و غرور میکنه که در بین 1 میلیون نفری من هستم که از یک نفری پیروی میکنم که کس دیگه از پیروی از او چیستن محرومن. دقت کردین؟ و این نکته بسیار مهم است. چرا؟ در احکام شرعی بعضی مفاهیم معنوی است که در پیش خیلی ها گم است.
یکی از اساسات مفاهیم معنوی است که انسان مسلمانی احکام شرعی را دوست داشته باشه. هر حکم از احکام شرعی را شما اول عقیدتاً با چی داشته باشین؟ خوش داشته باشین، بعدتان نیایه. اگر یک نفری یک حکمی از احکام شرعی را دوست نداره ولو عملیش هم میکنه، در بعضی مراتب کافر است. توجه شدین؟ این یک مفهوم ایمانی است. دوباره گپ خود تکرار میکنم. گاه وقتا ما شما وقتی احکام ذکر میکنیم، بعضی وقتا احکام طور سطحی گفته میشه، یعنی مخاطبین خیلی خوب مفهوم گپ عمیق نمیگیرن. مثلا شما میگیم یک نفر اول باید به یک حکم عقیده داشته باشه، بعد او چی بکنه؟ عمل بکنه. اگر یک نفری به یک حکم عقیده داره عمل نمیکنه، گناهگار است. اما اگر یک نفری به یک حکم عقیده نداره ولو عمل هم بکنه، کافر است. احکام قطعی ثابت شده دینی را یک نفر عقیده نداره عمل میکنه، کافر است. اما عقیده داره عمل نمیکنه، چیز؟ گناهگار است. دقت کردین؟ آله از لوازم معتقد بودن به یک حکم شرعی خوش داشتن او حکم است. از لوازم چیست؟ این از لوازم عقیده هست که تو حکم را خوش داشته باشی، او حکم را عادلانه بدانی، درست بدانی، منصفانه بدانی، ضرورت بدانی، بعد به او عمل بکنی. اگر به می خاطر اگر ای محبت نسبت به یک حکم شرعی نبود، خلاف محبت چیست؟ بغض، اکراه داشتن. یکی از بارزترین صفات کفار که قرآن کریم ذکر میکنه امیس و کرهوا ما نزل الله، از آنچه الله نازل کرده چی دارن؟ اکراه دارن. پس لازمه ایمان محبت داشتن با چیزی که الله نازل کرده، و از اساسات کفر بغض داشتن با چیزی که پیامبر الله تبارک و تعالی نازل کرده. دقت کردین؟ و انسان مسلمانی در همه احکام شرعی از جمله در اتباع سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم زمانی میتونه خود از اینمی حالت بغض داشتن نسبت به یک حکم شرعی نجات بده که حکم را درک بکنه. در مورد پیامبر صلی الله علیه و سلم شخصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم را درک بکنه، ابعاد قدرتمند زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم را درک بکنه. این مسائل اسباب است که ما را چی میکنه؟ اسباب است که ما شما را به طرف پیروی از رسول الله صلی الله علیه و سلم میره. به همین خاطر اصل گپ ما همین بود که ما شما پیامبر صلی الله علیه و سلم را به گونه‌ای بشناسیم که با یک شناخت کامل از دین پیامبر صلی الله علیه و سلم، از طریقه و سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم، با کمال خوشی و یک رضایت کامل خاطر باطنی او را عملی بکنیم. دقت کردین؟ یعنی شما وقتی به یقین برسید که پیامبر کسی است که در تاریخ بشر کسی به این جایگاه و مرتبت نرسیده، ما وقتی از این پیروی میکنیم این گپ خرطرک نیست، این گپ کوچکی نیست، با این گپ کمال رضایت دارم و با کمال خوشی خود از این پیروی میکنم و با پیروی از او چی میکنم؟ افتخار میکنم. و کسانی که با او مخالفت میکنن اونها را باطل میدانم و کارشان را مردود میدانم، خلاف عدالت میدانم، خلاف عقل و منطق میدانم و خلاف علم میدانم. دقت کردین؟ این نکته بسیار مهم است. ان شاء الله کوشش میکنیم که الله به ما توفیق بده که بتونیم همین مفهوم را زنده بکنیم در قلب های خود ما که حقیقتا اتباع رسول الله صلی الله علیه و سلم یک امر ارزشمند و نیکو و پسندیده و یکی از مکلفیت های شرعی ما شماست. باز ان شاء الله روزهای بعدی هم این مسئله را اگر کامل نتونسته بودیم توضیح بدیم. سبحانك اللهم ربنا و بحمدک نشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. أيا دارها حييت دارا ومن